دوستای عزیز، امیدوارم حالتان خوب باشه. در این ویدیو میخوایم که رنگا را در زبان یونانی براتون کمی توضیح بدم. خب، تا خروماتا، خرومارا، رنگا تا نام میگیم خروما، وقتی رنگ ها که شد میگیم خروماتا. تا خروماتا، رنگ ها، تا خروماتا استنلی که گلاشا، رنگ ها به زبان یونانی، ولو النی که گلاشا شرم نشده نکدم برسرات. با عنوان مثال پیوینا تا غپمنوشو خروما، پیوینا تا غپمنوشو خروما. خروما نه دوستای عزیز، یا جمعش میشه خروماتا، خروما، خروماتا، خروماتا نه، یا خروما نه، پیوینا تا غپمنوشو خروما. با عنوان مثال، یا شما یک دکاندار هستین، فروشنده هستین، لباس میفروشین، این چیزا، یک مشتری در دکانتان می که ناشناخته است و محترمانه و رسمی گپ میزنین، برش میگین بیا اینو تاقه پی مینوش هاش خروما. یک چیزی رو میپالا از دلش نیست، پیدا نمیتون، خب باز شما میخواین کمکشان کنین، میگین بیا اینو تاقه پی مینوش هاش خروما. مثلا رنگی باور در لاقیتون زیادتر چیه که بتانم کمکت کنم. برصورت میریم روی رنگا. لفکو، آسپرو. برای رنگ سفید هم میتونیم بگیم لفکو، هم میتونیم بگیم آسپرو. رنگ سیاه مورا، مورا، مورا. کوکینو، کوکینو. کیترینو، کیترینو. بله، بله، بله. یک لغت کوچیکه یا چیزی کوچیکه که نقطه یا تونو نداره. پرتقالی، پرتقالی. غلازیو، غلازیو. پراسینو، پراسینو. کافه، کافه. گری، گری. روز، روز. موف، موف. میبینیم که گری، روز، موف یا بله لغات های کوچیکه. اگرچه کافه هم کوچیکه، باز کافه خب به خاطر که تلفظش فرق میکنه، خب نقطه خورده یا نش تونو نقطه نداره. اگرچه که ما دوستای عزیز در یوتیوب ویدئوهایی دیدیم که در مورد زبان یونانی درست کردن، رنگ ها رو توضیح دادن، خب دیدیم که نه، خوبشان مثلا درست نکده. به فرض در اینجا وقتی که میبینیم که میگم که وقتی یک لغات یاد یک زبان یاد میگیریم، باید لغاتش رو درست‌تر تلفظ بکنیم. حالا مثلا به فرض یک زبان شما یاد میگیرین، خب چقدر لغات آدم میتونه که در حافظه خود جای بترنته، خب او کار آسانی نیست، سخته، درسته. ولی وقتی که یک چند سالی که در یک کشور زندگی میکنیم، میخوایم زبان یاد بگیریم، یک لغات مثلا اگر درست نتونستیم معنیش رو بفهمیم، خب درست باید تلفظ بتونیم. من گفتم ویدئوهای در یوتیوب دیدیم که به فرض وقت در رنگا توضیح میده، در اینجا نوشته کده مثلا کوکینو رو نوشته کده کوکینو. خب اگر کوکینو نوشته کنه، باید این تونو رو سر ازی یوتا در اینجا بیاریم که کوکینو شوه. خب وقت نه متلفظش درسته، نه نوشتهش هم از نوشته از نگاه املایی درست نیست، نه از تلفظش. خب من دیدم که در اینجا کوکینو میگه کوکینو یا کیترینو، یا میگه که پراسینو. خب جور در نمیده، به خاطر گفتم به یک ویدیو درست میکنم چیزایی که خودم یاد داشتم و یاد گرفته بودم، امره اشتراک بانم، شاید به درد هم متنای ما بخوره. مثلا تلفظ نوشتن خیلی در زبانی در زبان مهمه، مخصوصا در زبان یونانی. مثلا وقتی که خب این کافه را مثلا میگم کافه، اگه کافه را کافه بگم دیگه باز جور در نمیه. پراسینو را میگم پراسینو، باز جور در نمیه. وقت در وقتی صحبت کردن، اگر مثلا اینجا شب خود، اگر چه که در رو قبل از پ دیگه چیزی حروفی در اینجا نیست، و اگر شب که مثلا میگم پراسینو، فرق نمیکنه، زیاد فرق نمیکنه در گفتن. و پراسینو که شد دیگه باز بخی جور در نمیه. در می خاطر گفتم که به یک ویدیو درست میکنم و در ویدیوهای بعدی، در اینجا اگر چه که رنگا به صورت اسمی بیان شده، و در ویدیوهای بعدی خب یارو که با صورت صفت بخوایم استفاده بکنیم و در موردش صحبت بکنیم، یاد بگیریم، باز در ویدیوهای بعدی براتون توضیح خواهم دادم که برای لفکا مثلا میگیم که لفکاش،
لفکی، لفکو یا لفکا، همه قسم نشان بردن خود دادم. تا ویدیوی دیگه شما رو در خدای پاک میسپارم.